چطور میتونم به عنوان جونیور شغل پیدا کنم و مصاحبه‌گر رو مجاب کنم که به من قرارداد بده؟ سلام، من بابکم و خیلی خوشحالم که در خدمتتونم. امروز میخوایم یه مسئله خیلی مهم رو صحبت کنیم، اونم پیدا کردن شغل به عنوان جونیور هستش. من در نظر میگیرم شما دنبال گرفتن شغل جونیور بک اند دیولپر هست. البته اگر بخواید دیوابس هم باشید شما به این قضیه نیاز دارید. برای فرانت اند دیولپر کمتر به این قضیه. اما سوالی که ما داریم چند تا قسمت داره. من میخوام اول از همه بگم که میخوام شغل پیدا کنم. چند تا مشکل دارم. چطور کاری کنم که دعوت به مصاحبه بشم؟ اصلا قلاب‌های من چی هستش؟ خب این یه مسئله است. مسئله بعدی اینه که حالا من دعوت به مصاحبه شدم. میام چی کار میکنم؟ باید در اون مصاحبه حرکتی انجام بدم که برم یه مرحله جلوتر و به عقد قرارداد ختم بشه. پس این یه مسئله دیگه. مسئله اول که این هستش که حالا من چطور مصاحبم رو به جایی ببرم، در واقع رزومم رو به اون جایی ببرم که من جذب بشم. شما باید یه سری دانش‌ها داشته باشید. شما باید یه دونه از شما خدمت گلتون که رزومه استاندارد داشته باشید، یه شبکه سازی بکنید و در نهایت جاب میگیرید. نکته این وسط پیش میاد آقا میشه دروغ بگم؟ بله. اتفاقا یکی امروز بهم پیام داد گفت آقا من اومده بودم رزومه درست کرده بودم، توش خالی بسته بودم، یه سری چیزا رو دعوت به مصاحبه میشم ولی تو اون مصاحبه شهیدم میکنن. نکته اینه که اتفاق بدی که برای این بابا میفته اینه که دیگه هیچ وقت نمیتونه تو اون شرکت بره، چون اون آدم یادش میمونه که مصاحبه‌گر در واقع که این بابا اومد و دروغ گفته بود و دفعه بعد این تایمو بهش نمیده چون وقت اونها حروم شده بود. پس دروغ نگو به هیچ عنوان. پس قبل از این که ما وارد این بشیم که قلاب چجوری بندازیم که حالا مصاحبه بگیریم، ما باید اول یه حرفی بزنیم. من نیاز دارم دانش‌های اصولیم و زیرساختیم رو بشناسم و بعد اونا رو قوی کنم. به عنوان یه برنامه نویس، یک، حل مسئله. آقا اصلا برام مهم نیست چه زبونی، PHP، پایتون، جاوا اسکریپت، گو، جاوا، سی شارپ، هر چی که هستی باید اول از همه حل مسئله بلد باشی. بیا برو تو سایت اکسرسیزم، رایگانه. برای هر زبان تقریبا بین 140 تا 150 تا تمرین گذاشته. میذارم لینکاشو همه رو اینجا میذارم. در واقع اینجا الان که نگاه کردم. شما میذاری تمرین‌ها رو دونه دونه حل می‌کنی. چطوری این تمرین‌ها رو حل کنی؟ بچه‌ها اینا واقعا حرفایی که من تو جلسات منتورینگ هم دارم برای بچه‌ها میزنم و ازشون تحویل میگیرم و اینو حالا شما قراره انجام بدین. شما میری تمرین رو باز می‌کنی، میری توی تمرین، حالا من عکسش رو اینجا میذارم و این گوشه سمت راستش سوالو داده. سوال هم سخته. سوالات اصلا نمیدونی چی جوریه. این سوالو کپی می‌کنی میدی به چت جی پی تی، میگی اینو حلش کن برای بچه 10 12 ساله. اون حلش میکنه. راه حل رو برمی‌داری فارسی می‌نویسی تو دفترت. شما وظیفت اینه که مانیتورم خاموش نشه. این فارسی رو تبدیل به کد کنی. خب این فارسی رو باید تبدیل به کد کنی. زمانی که بتونی این کار رو بکنی تو در واقع حل مسئله یاد گرفتی، تو بازی ریاضیه رو یاد گرفتی. ببین برنامه نویسی این نیستش که دوره آقای ایکس رو گرفتیم یه فروشگاه ساختیم و ما یه سری کراد انجام دادیم. نه اصلا همچین چیزی نیست. شما باید یاد بگیری یک مسئله رو حل کنی. اوکی، این یه مسئله. پس من میرم حل مسئله یاد میگیرم. گام بعدی دورت بگردم. ما یه چیزی داریم به نام کلین آرکیتکچر. خب یه چیز داریم به نام سالید، اصول سالید. یه چیز داریم به نام دیزاین پترن. اینها دلیل داره وجودشون. ببین شما خیلی هستن از این ور میان. پس ما هنوز توی مشکل اصول پایه ما خیلی هستن از این ور میان. یعنی طرف رفته اما اول لاراول یاد گرفته، طرف هم اول رفته جنگو یاد گرفته، بعد میگه من چرا استخدام نمیشم. خب چرا باید استخدام بشی اصلا؟ خب چرا باید که مثل رو استخدام کنن؟ تو بلد نیستی. دورت بگردم چی باید یاد بگیری؟ ببین فریم ورک اصلا ولش کن. شما باید بیاین اول یاد بگیرین که اوکی من با این زبان بلدم کار کنم، حل مسئله بلدم انجام بدم. میام دیزاین پترن ها. حالا دیزاین پترن ها چی هن؟ ببین یه مسئله ای داریم، مثلا نونوایی. خب یا ما تو نونوایی یه مشکلی داریم، همه میخوایم نون بخریم، صفای مختلف هست، نمیدونیم چجوری بفروشیم، این ور اون ور بکنیم. این صدا رو هم کارش نمیتونم بکنم، صدای سر کار. این نونه هستش و صف شلوغ اومدن گفتن آقا بیاین یه کار کنیم، یه صف زنونه میذاریم، یه صف مردونه، صف دوتایی، صف چند تایی. این شد یک
روش حل مسئله استاندارد اومدن همینو پیاده کردن تو همه نونوایی‌ها. این میشه یک ساختاری مثل دیزاین پترن، یعنی یک روشی برای یک مشکلی که این روش بهینه‌ترین روش. حالا من نمیگم این روش بهینه‌ترین روشه، یه مثال زدم. خب اینو اومدن پیاده کردن. دیزاین پترن داریم، ما دیزاین پترن ها 3 تا دسته‌بندی دارن دیگه. خب یا کرییشنالن یا استراکچرالن یا بیهیویرالن. شما میای اینا رو توشون پیدا میکنی. آقا از کجا بخونم؟ علی بیگدلی، سایت علی بیگدلی کل دیزاین پترن ها رو رایگان درس داده، یعنی اصلا منبع خاصی نمیخوای که بگی باید من پول بدم. نه آقا علی بیگدلی فارسی هم گفته، دمش هم گرم. میذارم لینکشو باز. دیگه چی؟ آقا سایت ریفکتورینگ گروه اومده همه رو گذاشته با شکل مثال، عشق میکنی. اوکی، پس من یه چیزایی اینجا هنوز فهمیدم، حل مسئله رو هم انجام دادم. من آره میرم کلین آرکیتکچر یاد میگیرم. توی کلین آرکیتکچر دارم اینو یاد میگیرم که آقا این فولدر بندی من، این اصول این که هر بخش با بخش دیگه چجوری حرف بزنه و کار کنه چجوری باشه. ولی این وسط یه مشکلی پیش میاد. بابک من گیج شدم، من نمیدونم اینو چجوری حل کنم، اینا خیلی پیچیده است. میگم وایست، بیا اینا چیزایی که گفتم بعد یاد بگیری، ولی به ترتیب. تو یه تایمی داری در روز 4 ساعت 5 ساعت درس میخونی. از این 4-5 ساعت در ابتدای امر که فقط میذاری الگوها رو حل میکنی. حل مسئله رو که یاد گرفتی، یعنی از 140-50 تا حداقل 70 تاشو زدی، میری جلو، شروع میکنی ادامه دادن. حالا با اون خط مشی که داری، حالا از ممکنه رودمپت از پلورال سایت گرفتی، اگه پایتونی رودمپت علی بیگدلی بهترین رودمپ رو گذاشته، اگه گویی حسین نظری گذاشته، برای مثلا جاوا اسکریپت و اینا هم که پلورال سایت هست. خب تو میری شروع میکنی همونا رو خوندن موازی. حالا داره همجور کورسا رو گذاشته کنارش. از این تایم 5 ساعت 6 ساعت هر چند ساعت 20% 25% از اون تایم رو در نظر میگیری، میذاری برای خوندن چیزهای زیر ساختیت، مثل دیزاین پترنا، مثل کلین آرکیتکچر، مثل اصول سالید، مثل اینکه اصلا خود HTTP چیه. آقا به خدا مهمه. شما اگه ندونی HTTP چیه، چجوری میخوای الان بزنی یه دونه API بنویسی؟ خب آقا ما فریم ورک بلدیم، با لاراول یا جنگو میزنیم خودشون کارا رو میکنه. نه نشد که. تو باید بدونی HTTP چیه، باید بدونی درخواستی که میاد چیه و چی میخوای جواب بدی. حالا وقتی همه اینا رو بفهمی، میبینی بله یارو یه فریم ورک نوشته، دمش گرم، چقدرم خفن. پس تایمتو برنامه‌ریزی کن. مشکل اول اینه که اصولتو فیکس کنی، زیر ساختتو فیکس کنی. برای فیکس کردنش گفتیم یه رودمپ پیدا کن. پایتون علی بیگدلی، گو حسین نظری، زبونهای دیگر رو من پلورال سایت، مثلا برای سی شارپ، جاوا، اینا همشون پلورال سایت خیلی رودمپ خوشگلی داره. برو اونا رو ببین، همون رو شروع کن خوندن. از 100% تایمت گفتم هر چقدر تایمی که میذاری 20 تا 25% شو بذار برای اصول زیر ساختیت، که بعد از اینکه 50 تا سال اول اکسرسیز ما حل کردیم، ما بقیش رو توی این 25% تایم میزنی، دیزاین پترنا رو میخونی، کلین آرکیتکچر رو میخونی، اصول سالید رو میخونی، و اینها چیزاییه که به تو سواد میده دورت بگردم. خب اینا بهت سواد میده. اینا باعث میشه که تو وقتی داری با فریم ورک کار میکنی بفهمی اصلا این چی میگه. اوکی، خب آقا من اصلا سواد دارم، الان همه اینا رو بلدم و بعد یک چیزی هم حالا گرفتم دست و حالا اوکی پروژه هم زدم. از الان چیکار کنم؟ ببین تو باید بیای یه حرکتی بزنی. من جات باشم مسیر رشدمو تو لینکدین میذارم. آدم ها کیو استخدام میکنن؟ کسی که اون نگرش مثبت و رو به جلو داره و به قول خارجی اتیتیود خفنی داره که آقا این مشتاقه میخواد یاد بگیره. خب تو چجوری میخوای اینو به من نشون بدی، من که خواهم تو رو استخدام کنم؟ تو میای شروع میکنی پست گذاشتن، میگی آقا من 30 تا تمرین حل کردم تا اینجا رسیدم، من یه دونه پروژه نوشتم، این پروژه‌مه، بفرستین پروژه‌هاتون رو بفرستین، من میبینم، من ریپوست میکنم و سعی میکنم که این پروژه‌هاتون دیده شه. خب من ریچ خیلی خوبی دارم توی تکنیکال لینکدین، مثلا کارم همینه که سعی کنم فرآیندی ایجاد کنم که بقیه بیام بالا. و خب اوکی، تو پست میذاری، یواش یواش بعد از 6 ماه توی مسیر درس خوندن دیگران متوجه میشن بله یک بابایی هست، چقدر علاقه‌منده، چقدر مشتاقه، این چقدر داره خوب جلو میاد، اینا رو هم یاد گرفت. بعد یه مدت و توی پستت میزنی آره من با این چالش روبرو شدم و این چالش رو اینجوری حل کردم و اینجوری هم یاد گرفتم. ایول، تو یک بچه شبکه سازی مثلا کردی. بعد مدت
میای یه سری پروژه کوچیک کوچیک میذاری اوپن سورس. آقا من اومدم یه نرم افزار ساختم این شکلی، آقا من فرانت اند دیولپرم. یکی از بچه‌ها این کارو کرده بود، اومده بود کپی تلگرامو زده بود، خیلی خوشگل، خودش هم نوشته بود آقا من این پروژه رو انجام دادم، بعدش هم استخدام شدم. گذاشته تو لینکدین، هر کی ایده و عشق افتاد، کسی که اینو تونسته با این لول بسازه خیلی خفنه. جمعش کرده بود کارو و ترکونده بود. حالا چی میخوام خدمت کلت بگم؟ اینو میری کار میکنی، یاد میگیری، نمونه کار میسازی، نمونه کاراتو میذاری توی لینکدین، پستای مزخرف نمیذاری، زیر پستای مزخرف کامنت نمیکنی، پست مزخرف لایک نمیکنی، چون اگه به کسی کانکت بشی دیگری پستی که توی فیدش میاد به خاطر لایک تو، به خاطر کامنت تو. من خودم هر وقت پستی میبینم توی فیدم که چرنده، میبینم یه کسی لایکش کرده، کامنتش کرده، آنفالوش میکنم راحت دیگه نبینم، چون من اومدم توی لینکدین چیزی یاد بگیرم. برای چرت و پرت و مزخرفات اینستاگرام دارم، لذتش هم میبرم. اینجا اومدم چیزی یاد بگیرم، 4 تا آدم تکنیکال هم ببینم. پس این قضیه متفاوته، خیلی رفتارتو چک کن. حالا اینها رو انجام دادی، پستاتو داری میسازی، نمونه کارهاتو داری میسازی، میریم سراغ قلاب. چجوری قلاب بندازم؟ شرکت ها رو شناسایی میکنی، تیم لیداشون، سنیوراشون رو شناسایی میکنی، پروژهاتو براشون میفرستی، میگه آقا من این پروژه رو دارم، نظرت در موردش چیه؟ نظر میپرسی، بذار اونا جواب بدم، ممکنه دستشون اصلا جوابت هم ندن، اصلا مهم نیست، تو باید 100 تا نه بشنوی واسه یه بله. ولی یکی هم میبینه خوشش میاد، میبینه چقدر چیزای قشنگی نوشته و میبینه اوپن سورس. ببین اوپن سورس چیزی درست کردن یعنی خیلی یارو باحاله. خب و این باحال بودنه بهترین شویه که میتونی از خودت نشون بدی. و دقت کن وقتی یه چیزی میسازی، یه ریپو میسازی، ریپورت یه سری استاندارد داشته باشه، این مشکله ها، بعد حلش کنیم. یعنی چی؟ یعنی چیز خوب داشته باشه، ریدمی خوب داشته باشه، اولش یه دونه گیف بذار، تو اون گیفه یه دونه فیلم بذار از اینکه این ریپورت داره کسی اینو ران میکنه چه اتفاقی میفته. همه اینا حل میشه. بک اند دیولپر عزیز، لینوکس باید بلد باشی. اپت داری رو سرور لینوکسی پیاده میکنی، باید بتونی بری توش حداقل یه دونه فایل بزنی بیاری بالا. داکر باید بلد باشی، بش باید بلد باشی، سی آی رو حداقل باید بلد باشی، خودت یه کد سی آی بنویسی و اینا رو کنار هم میذاریم به عنوان یه بک اند دیولپر جونیور جذاب و بعد میتونی راحت شغل بگیری. همین امروز یک بچه‌ها پیام داده میگه رفتم بوتکمپ حسین نظری، من بعد از 2 ماه تونستم شغل بگیرم. چرا؟ چون حسین نظری داره همین رویه رو میره. من دوره‌شو خودم خوندم. ببین حرف طرف چیه؟ میگه که آقا شما فریمورک نیاز ندارید، شما باید حل مسئله یاد بگیرید، شما باید اصولش رو یاد بگیرید، برنامه‌نویسی اصولی یاد بگیرید، کلین آرکیتکچر بلد باشید، HTTP رو یاد بگیرید. همه اینا درست. پروژه بساز. یک چیزی هم ساخته به نام تیم سازی، میرن و تو سرکله هم میزنن، هر کسی یه پروژه‌ای میسازه، رو پروژه به عنوان سنیور وای میسه، پول ریکوست ریویو میکنه، اینت غلطه، اینت درسته و طرف برنامه‌نویس میشه، میره مصاحبه خاک میکنه، طرف خب کار میگیره دیگه. همینه دیگه، اتفاق عجیبی نیست. و اینا مسیری بود که من پیشنهاد دادم. به نظرم برای ویدیو کافیه. هر سوالی داشتی لطفاً بپرس، من با جان و دل در خدمتم و ویدیو درست میکنم، همه رو تو کامنت جواب میدم. هر جا هستی خوش و خرم باشی. مخلص.